باشه به ایشون. مرسی. خب به عزت هشم، اورخیم فصل 27 ضعیف زعین. ما جلسات گذشته خوندیم که در مورد تفیلین حتما باید دست چپ بزنیم برای کسی که دست راسته، شناختن دست راست که به کدوم دست میگن دست راست طبقه یه نظر طبقه اکثر کارهایی که با اون دست انجام بده اون دست دست راست حساب میشه و دست دیگه دست چپ حساب میشه که ضعیف تره. و طبقه یه نظر دیگه طبقه ما نوشتن میریم تناخا یش بود تناخا که به یش، یعنی ما به دنبال نوشتن میریم. با هر دستی که آدم بنویسه اون دست دست اصلی حساب میشه و خلاف اونا باید بیاد و تفیلین بذاره. خب زعین، حالا میخوایم ببینیم اگه یکی زخم بود رو بازوش چجوری تفیلین میذاره روی خود بازو اونجایی که باطیم تفیلین هم میذاره. طایف زعین افر پی با وجود این که شیش لآدم مکا زخم داره آدم در جایی گذاشتن تفیلین یعنی یخ تفیلین قرار بده تفیلین را کی مقوم یش بزرو و به خاطر اینکه مکانی هست در روی بازو لحانی یخ که قرار بده شته تفیلین دوتا تفیلین. مثلا اگه رو بازو شدم زخم بود تفیلین را بذاره خب شده شتقیم فتزرو و نه ببخشید کی هایت سم زیرا استخونی که نزدیک به بتشخیه یعنی زیر بقل مخدسیو از نصفش تا کووادو یعنی آرنج اون مکان گذاشتن تفیلینه. که اگه دتون باشه اینا خیلی در موردش بحث کردیم قبلا که محل گذاشتن تفیلین میان ما بازو به دو قسمت تقسیم میکنیم قسمت پایین قرار میدیم. حالا طبق این نظر حالا اگه که اینجا زخمه میتونه پایین ترش بذاره به خاطر اینکه تا نزدیک آرنج محل گذاشتن تفیلین هنوز هست. پس یه بار دیگه ببینید از اصل قانون تفیلین که قبلا داشتیم باید جایی قرار بدیم که اگه بازو به دو قسمت تقسیم بکنیم قسمت پایین اون بازو اون جایی که باد میکنه خب اونجا تفیلین رو میذاریم. حالا فرض کنید که اونجا زخم داشت بازم تفیلین رو میذاره یک همیار پایین تر زخمه به خاطر اینکه محل گذاشتن تفیلین روی دست دقیقا دو تا تفیلین ما میتونیم رو دست قرار بدیم یعنی جوری محل تفیلین خدا دستور داده رو بازو بذاریم که دو تا تفیلین امکانش هست که با هم بذاریم. بنابراین اگه یکی زخم بود رو بازو شکم پایین تر بیاره به بند تفیلین ها. خب زعین ها ببینیم میشنه به رو راست صحیف قاطن 29 میشنه به رو راست صحیف قاطن 29 عد حکوادو تا آرنجش روتسل عمر میخواد بگه بباسار حتی خوبه یعنی روی گوشتی که باد میکنه اشر لسعت حکوادو که به سمت آرنجه. یعنی ببینید درسته که ما میگیم بازو وقتی دو قسمتش میکنیم قسمت پایینش تا آرنج محل بستن تفیلینه ولی تا آرنج واقعا تا آرنج نه روی بازو قسمتی که برآمدگی هست اونجاست که میتونیم تفیلین ها بذاریم دیگه پایین تر اون برآمدگی محل تفیلین نیست. بله پس روسل عمر میخواد بگه میشنه به رو راست صحیف قاطن 27 میخواد بگه بباسار بر روی گوشتی که تافووخه یعنی باد کرده اشر لسعت کووادو که به سمت آرنجه بلو ال حکووادو منماش و نه بر روی اون آرنج واقعا یعنی تا آرنج آسور تفیلین ها بذاریم حتما باید رو اون محل باد کرده بازو باشه. به این میت پشه تمکا و اگه گسترش پیدا کرده یا پخش شده اون زخم به خول باسان حتی فوبخ در تموم اون گوشت باد کرده اشهر لسرد حکوادو که به سمت آرنجه میتونه تکیه کنه الدهت همه قیلین طبق نظراتی که سواک میگن که قرار بده باباسار حتی فوبخ بر روی گوشت باد کرده اشر و خطسی هایلیون که در نیمه بالایی استخونه به این همکا گدولا. خب چی شد تا اینجا؟ ببینید پس ما گفتیم اگه یکی را بازوش زخمه یکم پایین تر تفیلینا ببنده تا اونجایی که باد میکنه بازو ولی دیگه پایین تر اونجایی که بازو باد میکنه نباید ببنده. حالا اگه یکی فرض کنید کل این قسمت اصلا زخم بود چیکار کنه؟ تو این حالت میتونه تکیه کنه به نظر حگرا که قبلا داشتیم. حگرا علیدشون بود که قسمت نیمه بالایی بازو هم محل بستن تفیلین هست
پس تو این حالت طبق نظر میشنا بروبا کسی که بازوش زخمه و اصلا نمیتونه رو این مکانی که باد کرده بیاد و تفیلینا بذاره، تو این حالت میتونه تکیه کنه به نظر یه هگرا و نیمه بالایی بازوش تفیلینا ببنده. میشنا برورا سایف خاتانه 27 میخونیم. میشنا برورا سایف خاتانه 29 میخونیم. فصل 27 سایف خاتانه 29. به این همکا گدولا، حالا اگه زخمه خیلی بزرگه، مستعر به هنوخت تفیلین و عذاب میکشه در گذاشتن تفیلین، پاتوره از این که تفیلین بذاره بروی دستش. افیلو نشعر لو مقام، حتی اگه باقی مونده براش مکان و قرار بده فقط سرا. همانطور که در سیمان 26 اونجا میگه نگاه کن اونجا. بله من نگاه کن چیز که نوشتیم در سایف هد، در سایف خاطر یود خد. مثلا اگه یکی واقعا بازوش کلش زخمه و اگه بیاد تفیلین روش بذاره دردش غیر قابل تحمله، تو این حالت پاتوره از این که تفیلین دستا بذاره. پس یه بار دیگه خلاصه میگیم. ببینید اگه خب تفیلین محل گذاشتن تفیلین روی بازوها به دو قسمت تقسیم میکنیم، از آرنج تا زیر بغل، وسطش رو که نصف بکنیم اون قسمت پایین تا جایی که بازو باد میکنه محل گذاشتن تفیلینه. حالا اگه یکی رو بازوش زخم بود یکم پایین تر بذاریم، چون محل اونجایی که بازو باد میکنه ما میتونیم دوتا تفیلین قشنگ بذاریم. حالا اگه یه جا زخم بود خب یکم پایین تر بذاریم اون قسمته بذاره، ولی بازم اگه اونجا زخم بود و نمیتونست بذاریم میتونیم تکیه کنیم به نظر یه هگرا و اگه بالاتر هم بذاریم بهتر اینه که تفیلین نبنده. خب و حالا اگه یکی هم بود که اصلا به هیچ عنوان نمیتونست تفیلین ببنده، اگه میومد تفیلین میبست روی این زخمه دادش هوا میرفت و اصلا قابل تحمل براش نیست، این اصلا پاتوره از این که تفیلین دستا بذاره و فقط تفیلین سر میذاره. بفرمایید آقای انشای عزیز. سلام علیکم. بفرمایید. اگه برای طبق هگرا تفیلین بذاری یا همونی که تو میشنه برای گفت پایین تر وقتی که میشه دوتا تفیلین قرار داد، بعد در این حالت هم میتونه هم براخوا بگی؟ آها برای براخوا گفتنش میخواید 15 رو ببینیم میشنه تخخامیم اونجا فکر کنم میگه ببینیم میشنه تخخامیم شماره 15 سوال خیلی خوبیه. امیهو تو و یاشارهو شماره 15 میشنه تخخامیم. و با این وجود خوبه و شایسته است لیشب دعتو، که لیشب دعتو یعنی آروم کنه فکرشو و اجرا کنه میسوارا، که دش هلو یهیه اوتو هیام به خاطر که نباشه اون روز خاصر مین همیسوا کمبود از میسوا، کی مشنو نعصر هیام کی زیرا من چیزی که شنو نعصر هیام انجام نمیشه امروز، اینو اوسه بیوم اخر انجام نمیشه در روز دیگه، کی به خول یوم و یوم زیرا در هر روز و روز یش برور هست. برور یعنی جدا کردن به تیغون و تیغون دادن بیفنه اتمو برای خودش، همونطور که نمشته ها عریضان در شعر امیسواز. ببینید ما گفتیم اگه یکی با اینقدر زخم رو بازوش که اصلا نمیتونه تفیلینا بذاره پاتوره. حالا میشنن تخامی میگن که آقا با وجود اینکه پاتوره ولی سعی کنه حتی شده برای چند ثانیه هم تفیلینا بذاره، به خاطر اینکه تفیلین بستن جزء میسواهاییه که ما نمیتونیم روز دیگه ای بیایم اونا جبران بکنیم. ببینید بقیه میسواها جبرانش هست، ما میتونیم بعد جبران کنیم، ولی تفیلین اگه روز گذشت دیگه غیر قابل جبرانه. بنابراین حتی اگه خیلی درد میکشه بازم بیاد و این میسوا را انجام بده، میسوای تفیلینا. خب سوال آقای ایشان که فرمودن اگه بیایم پایین تر اون قسمت ببندیم، خب لیخورا میتونه براخان بگه، چون تفیلین بازو دوتا تفیلین رو جا داره که ببندیم، پس اگه یکم پایین تر میبنده به شرط اینکه خیلی نزدیک آرنج نشه میتونه براخوا بگه، ولی اگه تکیه بر نظر هگرا اون قسمت بالا میبنده لیخورا بدون براخوا باید ببنده، خاطر اینکه هگرا یاخیده در مقابل اکثریت. بفرمایید حقام آخامزاده. میله کنید اگر زخم داشته باشه و چسب روی زده باشه رو چسب میتونه بنده خصوصی حساب میشه؟ اگه میتونه برداره، اگه نه میتونه تکه کنه به نظریه هارشبا. هارشبا گفتیم اگه پانسمان و ایناس و نازوکه اونا خصوصی حساب نمیشه، برابر این کسی که زخم داره ترجیحاً باز کنه جا زخمش رو ببنده، ولی اگه نمیشد غیر ممکنه حتی رو زخمم تفیلین هم ببنده بر تکیه به نظریه هارشبا، ولی اینا را برافت نگیم.
یعنی اگر چسب باشه میشه، ولی اگر باند باشه که زخیم تر میشه اون نمیشه فکر کنم. حتی اون نمیشه سبک گرفت و اگر راه دیگه ای نیست تکیه میکنیم به نظر هارش با میله. دستون درم. زنده باشید. خواهش میکنم. بفرمایید تا خواهم باشه. علی مخیلا این که لایشف لایشف در تو این همین منظور چیه؟ متوجه نمیشم چی؟ خط اولین خط گفته لایشف در تو این چیه؟ لایشف در تو یعنی اینکه آروم کنه فکرش را، یعنی آقا درست درد میکشه خودش را آروم کنه یکم تحمل کنه درده را بکشه ولی تفیلینه را ببنده. بله زنده باشه. خب میریم ادامه رو تایی سایف خط. خب حالا سوال میخوام ببینیم بند تفیلین چقدر باید اندازش باشه؟ بند تفیلین چقدر باید اندازش باشه؟ خب واضحه دیگه، باید به اندازه‌ای باشه که ما بتونیم گره تفیلین رو ببندیم و بند تفیلین تا انگوش وسطیمون بیاد با اون گره هایی که میزنیم، درسته؟ حالا ببینیم ماران چی میگن. سایف خط اورخ به سوا شلی طول تسمه تفیلین دست کده به اندازه اینه که شتقیف که احاطه بکنه یا دور بزنه ات هزرو و بازو را به اقشور و گره بزنه از اون حقش رو گره را به تیماتخ و کشیده بشه ال اتسما امسایید تا انگشت وسطی به اخروخ و بپیچه میمنا از اون ال اصباعو بر انگشتش شلوشا کری خود سه تا پیچش به یک شور و گره بزنه. خب چی شد ابوتر؟ حد اقل طول تسمه تفیلین باید به اندازه این باشه که شما دور بازوتون میپیچید صفر با تیما نگر داره بدون اینکه پیچش ها رو هفت تا پیچش ها رو بازو بزنید، همین که این تسمه رو بکشید تا انگشت وسطیه بیاد و سه تا پیچش رو انگشت وسطیه بزنید این اندازه کاشر بودن تسمه تفیلینه. پس به اندازه این که یه دور دور بازو بعد تسمه بیاد تا انگشت وسطی و سه تا پیچش رو انگشت وسطیه بزنید این حداقل کاشر بودن یه تسمه تفیلینه. اما ادامه شو ببینیم به نهگیم این اصل قانونه. اما نهگیم رسمه هاولام دنیاست لیخروخ که بپیچیم ال هزرو و بر روی بازو شیشا شیش و شیو آ یا هفتا کری خود پیچش. یعنی ما امروز رسممونه که درسته که از اصل قانون این شیشتا هفتا پیچش لازم نیست ولی ما امروز رسممونه که میایم و شیش هفتا پیچش روی تفیلین میزنیم. خب حالا ما رسممونه که 8 تا میزنیم به خاطر اینکه دوتاش نصف است، دوتاش نصف است و اون نصف ها که ما با هم دیگه سرجمع کنیم میشه 7 تا. پس رسمه که 6 تا یا 7 تا میایم و پیچش تفیلین ها میزنیم. بله بفرمایید آقا مشای عزیز. این چی بتیم ما تحلش بینید؟ بکشه اوکی؟ انتوه زنده باشید. خب بریم ادامه رو بتاییم. خب اینا تو جلسه گذشته گفتم خدمتتون که دلیل این که ما میاییم 7 تا پیچش یا 6 تا پیچش میپیچیم رو دور دست چیه؟ کی میتونه بگه کی یادش رابطه‌ای؟ الان هاخام ادیشا میگن. بفرمایید هاخام ادیشا. چرا گفتیم من سوال داشتم من نمیدونم حالا. جان من نمیدونم شرمنده من سوال داشتم. چرا میدونید؟ بگید. گفتیم اگه نگفتیم اینا دلیلشا. تو هر ذل حقا دوشه. درسته؟ خب چی بود؟ چند تا توضیح داریم. چرا هفت تا پیچش رو دست میزنیم؟ کی میتونه بگه کی یادش رابطه‌ای؟ من بگم. بفرماد آقای نیشا. بله به به یه چند تا یه دلیل وجود داره که ما میاییم حالا ما 8 تا میاییم میزنیم برابر با ابجد کلمه شد شدای درست میگم ربای؟
شین 3 تا داره، دالت 4 تا و یه دونم مال همون یود آخریه. برای همین میام اینا اینطوری میبندیم دور دستم. ولی اینا من نگفته بودم اولای. خب ولی اینجا میگه 6 تا 7 تا خامنه‌ایشا. من گفتم 8 تا میبندیم به خاطر اینکه دوتاش نصفه است. چرا 7 تا؟ چرا 7 تا؟ آه نمیدونم. کی میتونه بگه کیادشه؟ خب یکیش به خاطر 7 تا سفیروت بود دیگه. طبق قبالا 7 تا سفیروت داریم دیگه. خسد، گبوراتی، فرت، نتسر، خود، یسود، مرخود. این یه دلیل. درسته؟ یه دلیل دیگه؟ بفهم. منظورتون هم اون هفته دلیلی که گفتین چند دلیله؟ مال اون شین روسه بود. برای اینم هست؟ نه، اون چیز دیگه بود. یه جداگونه برات دستم زدیم. مگه یادتون نیست؟ رابط ها چرا دوره نمی کنید عزیزان؟ اون تیبچینه تفرینستر گفتیم. نه اونم گفتیم. اونا گفتیم خب. ولی در مورد بستن دور دست هم گفتیم که چرا هفتا پیچش می بندیم. درست می فرماد. اونا گفتیم اینم گفتیم. من متوجه شدیم. اوکی. خب من الان میگم بنویسید. اوکی. یه دلیل پس آقا. به خاطر این هفت سپیروس، هفت تا سپیروس داریم، خسد، گبوراتی، فرت، نت سرخود، یه سود، مرکود. یه دلیل دیگه به خاطر این که بله پاسوق پوته یخ ات یاده خواه اومس بیان خل حیراتسون، هفت تا کلمه داره. این هم یه دلیل دیگه که پوته یخ ات یاده خواه که این سگولاس برای رسوروزی. و یه دلیل دیگه هم که خیلی جالبه وقتی عروس و دوماد زیرا خوپان چند تا براخا میگن؟ شیوا براخوت میگن براشون. هفت تا براخا برا عروس و دوماد وقتی زیرا خوپان میگن. درسته؟ حالا ما هم این هفت تا پیچشا میان دور دستمون میزنیم به یادمونه اون هفت تا براخایی که برا عروس و دوماد میگن که ما هم داریم به این شکل عقد شده خدا میشیم. ببینید؟ یعنی مثل اینه که شیوا براخوت ها داریم میگیم و دور انگشتمون هم میایم حلقه میفیشیم مثل هر عطم گونه شتلی که میاد و داماد انگشتر دست عروس میکنه. متوجه شدید؟ پس این هفت تا پیچش در مقابل هفت شیوا براخوته، شیوا براخوتی که برای عروس و دماد میکنن. خب این حتما دلایل قبالایی دیگه هم داره که حالا بلند نیستیم توضیح بدیم. خب میریم ادامه. ربوتای طایف خط طایف قاتان لامد میشنا برورا میشنا برورا سایف قاتان لامه شلوشا کریخوت گفتیم سه تا پیچش دور انگوش وسطیه میپیچیم. شنعیم بپر خطختون دو تا در مفصل پایینی و اخاد و یکی در مفصل وسطی. ببینید و نستیخلی اون پیچش هایی که رو انگوش وسطیه میزنیم خود دو تا پایین میزنیم یکی مفصل وسط. درسته؟ دو تا تو مفصل پایین یکی تو مفصل وسطی. و یه شمری و بعضی هم میگن دیدخیلا اخاد که در اول یکی در مفصل وسطی و بعد دو تا در مفصل پایینی. و یه شمری و بعضی بله و بعضی هم میگن به اوتان هکری خود و اون پیچش ها یه اصله انجام بده بعد از گذاشتن تفیلین سر. پس ببینید من خلوقت بین اخرونیم. بعضی ها میگن اول دو تا پیچش رو مفصل انگوش وسطیه بزنه تو مفصل پایینیه بعد مفصل وسطیه. بعضی ها میگن اول وسطیه رو بزنه بعد دو تا پایینیه رو بزنه. ما رسممون اینه که دو تا پایینیه رو اول میزنیم بعد وسطیه. درسته؟ و دقت کنید که این پیچش ها رو بعد از گذاشتن تفینین سر این پیچش ها رو بزنید. درست شد؟ هاخام انشا بارازاده یه بار چیزی که من گفتم رو توضیح بدید. آقا انشا بارازاده بفرمایید. جواب دارم مهیرا کنید. کدوم قسمت ها میگید توضیح بدم؟ دو تا نظریه که برای پیچش روی انگشت وسطی بود چیه؟ شرمنده مهیرا من یه لحظه حواسم پرت شد. میشه یک بار دیگه بگین؟ حواستون رو جمع کنید. دفعه دیگه بخشش در کار نیست آقا انشا. ببینید یه نظریه هست وقتی میخوایم سه تا پیچش رو انگوش وسطیه بزنیم
دو تا شات تو مفصل پایینیه میزنیم، بعد مفصل وسطیه یه دونه میزنیم، مثل کاری که ما میکنیم. ولی یه نظریه هست که اول باید مفصل وسطیه را بپیچونه، بعد دو تا پایینیه را بذاره. خب؟ و باید این پیچش ها بعد از گذاشتن تفیلین سر باشه که همین کار ما میکنیم. بگی در آن آقای شا. بله چشم. یه نظریه هست که فرمودید ما همون کاری که ما انجام میدیم، میگم که دو تا پیچش ها میزنیم بعد یه پیچش هم بالاش میزنیم، درسته ریبی؟ این تامین طبق نظریه ماست و بعد از اینکه تفیلین سر میذاریم این کارو انجام بدیم. یه نظریه دیگه هست میگه که اول بعد اینا مال پیچش مال چی اسمش مهیلا اینا بیاره بالا، بعد بیاد دقیقاً بعد بیاد اون پیچش ها رو بزنیم. اوکی، حواستون رو جمع کنید. سایف خاتون لامد الف گفتیم روی بازو، سایف خاتون لامد الف فصل 27 میشنا به رورا گفتیم روی بازو 6 تا یا 7 تا پیچش میزنیم. خب اوشیوا و انان نهگینان و ما رسممونه که 7 تا پیچش میزنیم. بله من نگاه بکن در شهر تشوبا شمسیخ که نتیجه گیری کرده دن لعصوت الو که انجام نده این 7 تا پیچش ها رد الهزه رو بود. فقط رو بازو باید باشه. ببینید گفتیم ساعت به زبون عبری زروه هم خونده میشه، برای این 7 تا باید دقیقا رو ساعت باشه. دلا کیخ ست شنو هگیم نه مطابقه بعضی ها که رسم دارن لعصوت که درست بکنن شلوشا کری خود 3 تا پیچش بر روی بازو و 4 تا بر روی ساعت. پس آقا این 7 تا باید رو ساعد باشه، 7 تاش دقیقاً، نه اینکه 3 تاش رو بازو 4 تاش رو ساعد. هر 7 تا باید رو ساعد از استخون آرنج تا آخرین استخونی که به پشت دسته باید دقیقاً این 7 تا اینجا باشه. حالا ما گفتیم رسممونه 8 تا می‌بندیم چون 2 تاش نصف است و به این شکل همون 7 تا میشه. بفرمایید ها خاموشه. الان من خیلی در مورد سیف قبلی یعنی ما اول میگیم اون وسطیه رو میبنیم، یعنی اول از وسط هر انگو شروع میکنیم یعنی پایین، یعنی میشه طبق کدومش؟ نه دیگه ببینید انگوش وسطیه شما دو تا اول تو مفصل پایینش میزنید بعد یه دونه تو مفصل وسطیه، درسته اینجور میزنید؟ نه واد یعنی اول بالا میکنه بالای انگوش میکنه هر دوتا درسته، چه اینجوری رفتار کنید چه اونجوری هر دوتا درسته. بله ما هم از بالا میایم، من اشتباه گفتم. بله ما هم از وسطیه رو اول میزنیم بعد دوتا پایینی هم میزنیم. بله بله ولی هر دوتا درسته، حتی اگه یکی هم از پایینی بزنه بعد بره وسطیه اونم درسته. بله بفرمایید ها خانم دانیل. فرمودید که چرا روی ساعت باید باشه، یه دلیلی فرمودید؟ طبق قبالاست. نه اینجا دلیلش رو نگفته، دلیل نگفته، به خاطر همون دلیلی که ما میایم 7 تا پیچش رو میبندیم تقانا دادن که این 7 تا رو ساعت باشه، دلیل نداره، حتما طبق قبالاست. داربا زنده باشید. بفرمایید تا خامنه‌ای شاه. ببخشید من نظریه اینه که بعضی ها رسم دارن سه تا پیچش تو باز بزنن بعد چهار تا تو ساعده نفهمدم، یعنی چنی چطوری؟ نباید اینجوری باشه، مثلا سه تا پیچش ها رو بازو باشه چهار تاش رو ساعد، یعنی بازو دست جان، یعنی همون جا که تفیلیمون میذاریم با تیما میذاریم بله. یعنی بله بله اینجوری نباید باشه، هفتایه باید رو ساعد باشه. متوجهید؟ خب سوالی نیست؟ بله زنده باشید. خب میریم لامد بیت. بفرمایید هاخام هاخام زاده. میله کنید این مفصل آخری که مفصلی که میگی به ناخون متصله مفصل پایینیه منظورتونونه؟ سه تا مفصل دیگه تو انگوش وسطی، یعنی بند آخر انگوش که ناخون بهش میدن متصله پایینی حساب میشه؟ نه نه اون قسمتی که به دست وصله پا
پایین اون قسمتی که به دست وصله. این منظور به کف به کف دست وصل میشه از اونجا شروع. بله. بله. میله. مثل عکس زنده باشید. مثل عکس که خامنه‌ای‌شا دادن. بله. ببینید حالا اون افسر پایینیه که به کف دسته. بله. تشکر. زنده باشید. خب بریم ادامه بفرمایید تا خامنه‌ای‌شا. که با دارم میله همون توضیحی که دادید منظورتون همین بود دیگه درسته؟ همین یه پیش داره؟ همین بحره. اوکی مرسی خیلی من زنده. خب هگا رو نخوندیم. هگا رو ببینیم رو بطایی. هگا. هگا فصل 27 صحیف خط شلخان آروخ. هگا. به این لیخروخ هارتوا و نپیچه تسمه را بروی تیتورا پدل خزقاه الحیاد. به خاطر اینکه اونا محکمش کنه بروی دست. ببینید طبق نظر هگا نباید تسمه تفیلینا روی تیتورا بیایم صفر قرار بدیم که تفیلینا را نگه داره. این نظر هگاست. حالا بازم میخونیم نظر آخرونی ما. تیتورا میدونید دیگه کجاست دیگه. یه عکس فرستادم خدمتتون. اون عکسه قشنگ تیتورا و اینا را توضیح داده بود. ببینید دوباره الان میفرستم تو گروه. این عکس را دقت کنید. تیتورا کدوم قسمت ها میگن نباید بند تسمه تفیلین رو تیتورا بیاد که صف تفیلین ها نگه داره طبق نظر هگا. خب به این سایف قطعان لامت بت میشنا به رو را به این لیخروخ و نپیچه شکوار نیت قیم چون قبلا اجرا شده اقشرتام قبلا گره را زده قبلا اقشرتام یعنی گره بزنید اجرا شده بارسوا با تسمه شعر همه عبرتا که بروی معبرتا است. پس دیگه نمیاد تو تیتورا بپیشیم. اخما بیتفیلین شل روش مثل تفیلین سر شتالوی بارسوا که آویزونه در تسمهی که در معبرتا است. پس آقا مثل تفیلین سر که فقط تو معبرتا تسمه به تفیلین وصله دستان باید همینجوری باشه. دیگه نباید این تسمه به تیتورا ارتباط داشته باشه. ببینید تسمه تفیلین فقط باید تو معبرتا باشه همین دیگه نمیایم رو تیتورا قرارش بدیم چه سر چه دست و که باشه میسوا کلال و چون که اصلا نیست میسوا در پیچش بنابراین این لحنی خواه قرارش نمیده ال تیتورا عروی تیتورا شیش باه قدوشا که داره قدوسیت بیشتر از تسمه پس دلیل این که ما نباید تسمه را برای تیتورا قرار بدیم چیه؟ چون قدوسیت تیتورا از تسمه بالاتره. پس الان که لازم نی و هیچ میسوایی نداره نباید تسمه را رو تیتورا بیاریم. یه بار دیگه اینا رو میگم توضیح بدید آقای نشاط. حواسا جمع. ببینید تسمه تفیلین فقط باید تو معورتا باشه چون اون سرخ احتیاج میسواشه. خب؟ ولی اگه یکی بیاد تسمه تفیلین رو تیتورا قرار بده این اشتباهه. چرا؟ چون اول از سرخ میسواش نی و قدوسیت تیتورا خود باتیم تفیلین بالاتر تسمه هاشه. پس نمیتونه بیاد تسمه ها رو اون قرار بده. به هنوهگیم و اونایی که رسم دارن لحانی افتشل روش که قرار بدن تفیلین سرا قبل اینکه بپیشن بروی بازو. یعنی بعضی ها رسمشونه که اول تفیلین سرا میذارن بعد میان این هفتا پیچش ها میذارن که رسم ما اینجوری نیست. یه شمره این بعضی ها میگن دیا خل لیخروخ که میتونه بپیچه هارسوا اون تسمه را بروی قسیسا کلو تاموش تفیلا که حرکت نکنه اون تفیلین دست از مکانش اد شیانی خشل روش تا اینکه بذاره تفیلین سرا و بعد از اون یه سیرنا دورش میکنه و میپیچه هفتا پیچش و کسی که شبات یاداب آستینش تنگه ساروت یعنی تنگه و تفیلین نادیم میمه قمام تکو میخونن از مکانشون توسط این میتونه لیخروخ بپیچه اطراف تیتورا که دل خزقام به خاطر اینکه اونها را محکم کنه چی شده دوتای؟ خوبه خوب حواسا جمع ببینید بعضی ها رسم میشونه که وقتی تفیلین دستا میذارن همون موقع تسمه را روی تفیلین صف میذارن خب که این تفیلین سر جاش خوب بیسته بعد سر رو میذارن بعد میان اون تسمه رو از تفیلین دست باز میکنن و هفت و پیچش رو میذارن بعضی اینجوری رسمشونه که حالا ما رسممون اینجوری نیم ما رسممون اینه که تفیلین دست ها هفت و پیچش رو میبندیم بعد
تفیلین سرا میذاریم. بعضی دیگه رسمشونه به خاطر اینکه بیان و تفیلین سر جاش بیسته و تکون نخوره، خب میان تسمه را دور تیتورا میپیچن، رو تیتورا نمیذارن، دور تیتورا میپیچن. این هم اوکیه. پس یه بار دیگه توضیح حواسا جان، ببینید ما گفتیم نباید تسمه تفیلین روی تیتورا بیاد. چرا؟ به خاطر اینکه قدوسیت تیتورا بالاتر تسمه است. این یه توضیح. بعضی ها رسمشونه که میان تسمه را رو تیتورا میارن، خب به خاطر اینکه تفیلین را صرف نگه دارن که اول تفیلین سر را بذارن بعد بیان این هفتا پیشش را بزنن. این هم درسته. اوکی. بعضی دیگه رسمشونه که میان تسمه تفیلین را دور تیتورا میپیچن، و یا دور باتیم میپیچن یا دور تیتورا میپیچن به خاطر اینکه این از سر جاش تکون نخوره. اینو هم درسته و چیزی دارن برش تکه میکنن به خاطر اینکه دور تیتوراست، روی تیتورا نمیذارن، دور تیتورا میپیچن. اگه دور تیتورا بپیچن اشکالی نداره. خب بفرمایید ها خاموشه. آره این که میان بندو میپیچن میان دور ماگه میپیچن، چون ماگه وقتی میزن درسته؟ گفتیم ماگه بهتره نذاریم، مخصوصا زمانی که براخا داریم میگیم که اصلا نباید هیچی باشه. بعدم بهتره توصیه نمیشه ماگه بذاریم. بعد از که براخا گفتیم باز همه ماگه رو نذارید اصلا. چه لزومی داره ماگه میذارید؟ خاموشه عزیز، نمیخواد ماگه رنگش میتونه بسن. نه آقا ما 20 ساله داریم، حالا 20 سال نیست، چند ساله میذاریم؟ ما 15 ساله میذاریم، هیچی رنگش نرفته، نه ترسی، پاقا موشه، رنگش نمیره. خب پس یعنی من دوشم بنده هم دور با تیمه که پیشم، بالای اون قسمته میشه تیتورا، درست نه؟ عزیزم، اکسترا مگه نمیبینید، چرا؟ ببین خود تو اکسل من واضح تیتورا علامت زده، تو این تیتورا رو اینجا نباید این بیاد، تسمه یه تفیلین بیاد. این بناخره اون رسم مال صفحه قبلی که گفتن صداش میان رو یکی بورت مایش میبنن، این همون جایی که خود تفیلین قرار میدیم. بله محل جای تفیلین. زنداش بفرمایی تاخام دانیل. اینا که اون رویه در اینه که گفتید تسمه روی تیتورا قرار نداره، که گفتید که قدوش های تیتورا بیشتر نه، یک دیگه هم گفتید به نیاز میسما نیست. بله بخشید که اون رویه چرا به نیاز میسما نیست؟ خب اینجا میخواد صرف وایس ها که نیت بیشتری بتونه بنده. آخه تحت... منظور اینه که یعنی جزء میسمای اوکشرت هم نیست، پس ما نمیان چون ارتباط به اوکشرتام نداره از خودمون مثلا ابداع کنیم که این به عنوان اوکشرتام باشه، درست؟ بله مخیلا در مورد ماگن هم من فهمیده بودم که به خاطر این که مثلا داره وزم حرکت میکنه با تفیلین به جایی نخوره، مثلا به در و دیوار نخوره که نخوره. مگه شما را میرید آقا موشه به در و دیوار میخورید تو رجونتون؟ من اینطوری دستتونه، اتفاقا تفیلینه نمیخوره، دست آدم میخوره و تفیلینه نمیخوره، به خاطر اینکه تفیلینه یه مقدار کجه به طرف بدن آدم، متوجه اید؟ بله دارم زنده باش. بهتره ماگه نذارید، حالا اگه یکی بعد برخواب گذاش اوکی یا، ولی نذارید بهتره، ماگه نذارید. بفرمایید آقام یوناتان عزیز. چرا خبر بنو؟ دارو من خیلی واقعاً خمایی چند شبه شارمیتون غیبت داشتید. چیکار کنیم میرا دیگه ساده نداشت. تشریف بیارید، زنده باشید. بفرمایید. نگاه کنید مال ماگنه که فرمودید هر روزی بخوام ماگنه رو بکنن ای بزنی بکنن بزن. توسط همین هر چیز زاویه هست این گوش چهار گوشا این گرد میشه. بعد چیزی هم که فرمودید میگید به در و دیوار و اینا، به در و دیوار درست هر کسی نخوره، ولی به همین لباسه الان ما دیدیم کسایی که ماگه نذاشتن به لباسشون همین گرفته بعد از چندین سال تیمه گرد شده، استهلاک بدی به وجود آورده. خب این بهتر نیست که بگیم با ماگه بذارن براخه بگن که قد این هر روز این دیگه استهلاک به وجود نیاد و با تیمه گرد نشه؟
ببینید میشه بذارن، ولی هاروردی ها میگن بهتره نه. هاروردی ها میگن بهتره نه آقا، بردارید ماگنا. اینا توی عقوت میارن دیگه، حالا جلوتر هم فکر کنم میرسیم بهش. پس از جمعه بهتر بهتره. بله. پس یه چی دیگه، این توی عکس هاروردی ها که فرستادن چرا دور انگشتشون که بنده رو دور انگشت وسطشون که این گره ها رو زدن، چرا فقط یه بند خارج شده بعدن دور کف دستشون پیشن؟ ما یه رفت داره بندونی برگشت داره، یعنی دو تا پشت دستمون خیوب نی، هیچ فرقی نداره چه برگردید شما چه برنگردید، هیچ خیوبی نیست. این خیوب نیست، همه هم میتونید مثل دقیقا چیزی که آراوردی ها بستن ببندید دور کف دستتون بعد همون جوری که ما میریم، هیچ فرقی نداره دیگه. اون بند اضافه است که اینجوری هر کسی هر جور دوست داشت بند اضافه را بعد از سه تا پیچش رو انگشت دیگه هر جوری خواستید میتونید اوکی کنید، درسته؟ یعنی پس فقط باید یه مقدار کف دست بیاد پیچیده بشه که سفت باشه، درسته؟ بله، حالا به هر شکلی که شما سفتش کنید اوکیه، حالا چه اینکه دو طرف بیاد رو کف دستتون یا یه طرف بیاد. بله متشکرم، خیلی ممنون. و میشنات خخامیم، بریم میشنات خخامیم ببینیم اونجا چی توضیح میدن. میشنات خخامیم فصل شماره، یعنی 17، شماره 17 درسته نه، شماره 16، شماره 16 میشنات خخامیم فصل 27 شماره 16 نوشته آرا بنیشخای مخین کاتب کپخاییم از قول اخرونیم و اضافه کردن بنیشخای از قول هارا مسد شیموریم دیومر به ات شعوسه که بگه در زمانی که شعوسه هکنی خود انجام میده اون پیچش ها را هنیزکاروت که ذکر کنن پسوقیم پاسوخ های و ارستیخ لی لعلام و خولی، یعنی ها را به نیشخه میگن که و ارستیخ لیا بگه وقتی که داره اون سه تا پیچش ها رو انگشته وسطیه میزنه. این نظر ها را به نیشخه و کفه خریمه که خیلی ها تو ایران اینجوری رفتار میکنه. اما ها را باید یاد در یرگوت یوسف اوورده از قول هگون آویب پدرشون، یعنی هاروردی ها شنو نوهگ لومر که رسم نداشتن که بگن این پاسوک ها را در زمان پیچش بر روی اصبع بر روی انگشت به کنیده و به نظر میرسه ده خوشش که میترسن ده حفظه برای حفظه برای فاصله دشه ما که شاید این حکری خود اون پیچش ها میتقیمت یعنی پابرجا نمونن بلکه تا بعد از گرهی که هنه اسد انجام میشه آخر حکری خواد بعد از پیچش برگی انگوش امیمیلا و خود به خود ها به حفظه این حفظه میشه شهر حقودم قیوم میسوت که اینک اون قبل از اجرای میسوای اخشرتم اتامه و گره بزنید اونها را. ببینید هارا وادیا گرن پاسوقه و ارستخلی ها نمیخواد بگه آدم، چرا؟ چون شاید انتهای میسوای تفیدین با بعد از زدن این سه تا گره و اون موقع که دیگه محکم رو دستمون قرار میگیره اون موقع خاتمه یه میسواس، برابر این ترسیدن که اگه این پست رو بگیم یه های افسد باشه. پس یه بار دیگه هاروردی ها عقیده دارن که وقتی که دور انگشتمون میایم سه تا پیچش میپیچیم خب به رستی خواه نگیم، چون شاید انتهای میسوای تفیدیم با پایان این سه تا پیچش باشه که وقتی دیگه میایم رو دستمون محکم اینا را گره میزنیم پایان تفیلین باشه و ترسیدن که این پاسخارا که بگیم یهو خشاش افسقه حرف زدنی بین براخ بین براخ با اجرای میسوا، بنابراین حالا بعدی این پاسخارا نمیگفتن، ولی کسایی که طبقه را به نشخی و کفخی میگن اونا چیزی دارن که برایش تکه بکنن. بفرمایید پاخام دانیل، بفرمایید. بعد از این که ما سر دست رو هم بستیم حلقه های هم رد کردیم، اینجا میتونیم با بیایم مثلا تفیلامون رو بخونیم؟ متوجه نشدم چی؟ وقتی چی؟ بعد از این که ما برای دست رو بستیم میتونیم بیایم مثلا باروخ شامر رو بخونیم یا بعد مثلا اون تصمیه مال تفیلین سرم تو کمربندمون قرار بدیم بعد بیایم بخونیم؟ این هم میرسیم، همین که شما سه تا پیچش رو انگشتتون کامل بزنید دیگه میتونید تفیله را شروع کنید. اگه ستای رو زد بعد مثلا اشتباه زد یا مثلا شل بود میخواست دوباره بازش کرد دوباره بزنه،
این مسئله رو دوباره بگه یا میتونه مثلا ادامه بده؟ نفهمیدم چی؟ چی شد؟ یه بار اومد ستا گره رو دست رو انگشت رو زد و جمله به رستی خورم خون، بعد یا اشتباه زد یا مثلا به هر دلیلی مثلا شل بود، اومد بادش کرد که دوباره ببنده. این وقتی رسید به این ستا حلقه دوباره بعد بگه این جمله رو. نه دیگه لازم نیه، یه بار که بگه اوکیه دیگه لازم نیه تکرارش کنه. داره با زنده باشید. حاخام نتنه ننوشته اینجا طبقه چه بزرگواری ها ودی ها میگن، بعد خسان ودی ها و یبی آمرا ببینیم که اونجا در آیهشون رو میاره. بفرمایید حاخام انشا. ببخشید اگه وقتی تفین سرا گذاشنی دیگه رسید به ستا پیچش، میتونه قبل ستا پیچش مثلا جواب بقیه دوشار یا نردوشار خواهی نابدی وقتی که دیگه تفین سرم گذاشت. همون موقع این بهترین اصا که تو مخلوقت نره و رو بحث و اینا نره، بهترین حالت اینه که همون موقع ستا گره را زود بزنه رو انگشته. یه ثانیه که بیشتر تو نمیکشه، یه دو ثانیه. همون موقع اینا رو بزنه و جواب بده. مرسیم. زنده باشید. خب بریم ادامه. شماره 17 میشنف فخامی. شماره 17 میشنف فخامی. و انان نهگینان شیما. گفتیم ما رسممونه که 7 تا پیچش رو دست میزنیم. یا 6 تا یا 7 تا که رسم 7 تا میزنیم. و نمیشته آنها به نیشخی دیخن شقاشر حیود. که بعد از اینکه گره زد یود را یمشو خارتسوان از رو برد. بکشونه اون تسمه را بر روی بازوش به یخروخ و بپیچه اتاه اون را از ساویر هزرو و اطراف بازوش 7 تا پیچش کامل. پس آقا به نیشخه میگن که آقا بعد از اینکه تفینین دستا گذاشت و گره یه تفینین دستا زد، 7 تا پیچش را همون موقع بزنه، بعد سر را بذاره. همین کاری که ما انجام میدیم. اومد شنیم شیخ تارتسوا و چیزی که میکشونه اون تسمه را در ابتدای بازوش بیصد اخاد از یک سمت بازو انز نخشاب کریخا. این کریخا حساب نمیشه. ببینید یعنی پیچشی که بالای آرنج، پیچشی که بالای آرنج زده بشه اون جزء این 7 تا حساب نمیشه. پیچشی که بالای آرنج زده بشه جزء 7 تا حساب نمیشه. بنز بخنال حکری خود و این جزء پیچش نیست. و او عدیم اون قانون من شنیم شخت چیزی که ادامه پیدا میکنه در انتهای بازو کده لحوی ها به خاطر این که برسه به کف دست، که اونا بیاره لحوی ها که اونا بیاره به کف دست. ببینید گفتم خدمتتون این 7 تا پیچش ها ما از آرنج حساب میکنیم تا قبل کف دست، تا اون استخونی که ببینید یه استخون هست که انتهای ساعده، یه قزروف مانند. همین الان دستتون ها میبینید در تای ساعدتون اونجایی که وصل میشه به پشت دست یه قزروف داره. خب این 7 تا باید قبل این قزروفه باشه. انز بیخلال کری خود اگه بعد این قزروفه باشه این جزء پیچش ها حساب نمیشه. اونا که مشکاتن هشم خاداش و نمیسه چیزی که نمیشه هشم خاداش. بنابراین یعنی یک روخ بپیچه 7 تا پیچش کامل و همچنین نمیشه کفخیم از گل شهر حکوانو. آقا اینشا بار زاده توضیح بدید چی شد اینجا؟ پس آرا به نیشخه چی فرمودن؟ دلیل سونیم طبق قبول هاست، طبق رسمه. آقا اینشا بار زاده بفرمایید. آقا اینشا بالا زاده جواد رفت صدا منو داریم؟ 10 تا پلاستون خط خورد، جواب بدید زود. بفرمایید. ببخشید من ایده شهرمنده. بگید چی شد اینجا؟ چی گفت عزیز؟ بله هاراوودیا گفتن ما هاراوودیا رو نگفتیم تا همه هارا بنیش خیلی حواستون کجاست عزیزم؟ حواستم از باور کنید یه رز اسم اشتباه گفت. بفرمایید. خب چی؟ وره چشم ببخشید. گفتن که ما وقتی که میخواییم بیان کی از زده؟ حالا بنیش خیلی دیگه با چی فرمودن؟ بنیش خیلی فرمودن که وقتی که میخواییم بیان و همون پیچش را میخواییم بیان بزنیم خب این شاید جون 3 تا پلاساتون خط خورد. اوکی حواستون کلاس نیم. گفتیم پیچش ها را که میخواییم بزنیم از آرنج شروع میشه تا قزروفی که انتهای ساعده. 7 تا پیچش باید اینجا باشه، نه بالاتر نه پایین تر. و سلام.
سه تا پلاستون خط خورد. میریم شماره 18. حواستون رو جمع کنید عزیزم. نباید که بگم الان ازتون میپرسم که حواستون جمع باشه. تو کلاس باشید خواهشن. 18. بله. یه لحظه. آها این جالبه. شماره 18 وقت داریم. بله شماره 18. کاتا بنشخای نوشتن آرا بنشخای دلوی اسه کریخا به دیبورت که نیاد به پیچ دور بازوش، یعنی تسمه دور بازو پیچیده نشه، الا آخر شه حدق، بلکه بعد از اینکه محکم کرد خوب یقشور گره بزنه حیود بارسوا یود را با تسمه این حتفیدین با تفیدین. ببینید نظر آرا بنشخای اینه که تسمه تفیدین ها با دور باطیم بپیچیم، یعنی یوده که به باطیم وصله، خب این تسمه را دور این یوده بپیچیم. خب و اپلپی با وجود این که شبلاغ حقی در غیر این صورت اون یوده قشورا یعنی گره خورده است با یه خودشل گید با نخ گید با اون خونه با اون بعید ایشون به خاطر اینکه دهن ده هفرید تیتورال اولام که جدا نشه تیتورا اصلا از تیتورا اصلا اون یوده همونطور که ذکر شده در زهر این کلزه با تمام این یش صد بداوار هست راز در این مطلب بیخشور حیود بارسوا که گره بزنه یود را با اون تسمه بخر شقاش شر حیود و بعد از اینکه گره زد اون یود را یمشخ بکشونه هارتسوا اون تسمه را لزرو و به بازو و همینطور نوشته کف خاییم و هارا قلسیان. چی شما در بطایی ببینید؟ هارا به نیشخی یه بستن تفیلینی آنجا به ما یاد میدن، خب که طبق زهره و خیلی خوبه و میگن به این شکل دیگه یودم از باتیم و تورا و اینا تکون نمیخوره، این خیلی خوبه. چجوری؟ شما وقتی میخواید تفیلینا ببندید اون تسمه یه تفیلینا وقتی گرش را صفر میکنید یه دور دور باطیم یه دور دور خونه یه تفیلین میپیچید بعد میرید رو ساعد. متوجهید؟ حالا به نشقه میگن اینجوری آدم تفیلینا ببنده. میخواد همین فهمید چی میگیم یا با عکس نشون بدیم؟ بفهمید ها خاملیشا. چرا اسم تیتورا رو میارم؟ اگه تو معبرت ربط نداره گیره یودی؟ خب یود نه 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 گره یود که معورتا نیست، گره از معورتا رد شده دیگه، درسته؟ دیگه ربطی به معورتا نداره دیگه، متصل به باطی میشه و اون قسمت تیتورا اون، درسته؟ ببینید بذارید من یه تا فیلم بیارم میشه یه لحظه را بطرد. ببینید آقا بذارید تا فیلم بزرگا را بیارم، یه تا فیلم بزرگا را یه لحظه رشید. ببینید اما سر یه لحظه تصویر خوبه اما سر. خب ببینید این تفیلیم، خب تصویر یکم چیکار کنم خوب شه تصویرش آقای شا ربا میرا انیبل بگ بلورا میداد غیر کردش کنیم. اوکی مرسی. ببینید اما این تفیلین، خب اینم یود گره تفیلین، درسته؟ این یود گره تفیلین که گفتیم به باطیم وصله، این معورتا بود اونجایی که تسمه رد میشد به این چی میگن؟ به این میگن معورتا، درست؟ به این قسمت ها میگن تیتورا، درست؟ اینم باطی. حالا بنیشخه میگن آقا وقتی میخواید تفیلین ها ببندی بذارید دارم من میبندم که ببینید حالا رو البته رو لباس میبندیم چون شب نمیشه تفیلین بست. اوکی ببینید یه لحظه حالا بنیشخه عقیده دارن این تفیلین ها که ما میخواییم ببندیم، خب شما وقتی این گره را صفر میکنید
وقتی این گره سف شد، این گره برافا گفتی تو سف شد، یه دور ببینید، یه دور این تسمه بیاد دور این باتیم، این یودا اینجوری وصلش کنه به باتیم و تیتورا، ببینید اینجوری، و بعد بیاید رو ساعد اینا ببندید، اینجوری میشه. اگه کتاب حلقه‌های فارسی بنیشخیا داشته باشید، این عکس را گذاشته. دارید عزیزان اگه بخواد داشته باشید این عکس را بذارید تو گروه، ممنونتون میشم. حالا بنیشخیا فارسی دقیقا اینا عکسش را گذاشته، اونجا توضیح داد. بفرمایید تا خاموشه. آره خیلی من قبلا همین جوری می‌برسیم که یه دو گره رو اومدیم داخل رو تیتور هم بردیم، بعد گفتن نه یعنی بهتری جور نکنم دیگه، چه چند وقتی گره می کنم یعنی دیگه جوری نمی‌بندم. این نظر آقا بنیشخیاییه، ولی بعضی پسکه میگن نه اینجوری نکنیم. حالا بخونیم ادامه شا. این نظر آقا بنیشخیاییه، کس که طبقا آقا بنیشخیایی میره خوبه اینجوری ببنده، درست؟ یعنی ایرادی هم نداره. خب کسی آقا طبقا را بهش خیلی دوست داره بره اینجوری میبنده، چه اشکالی داره؟ شما هم اگه اینجوری میبستید خب چه اشکالی داره، میتونید ادامه بدید. ولی خب حالا بعضی پسخی میگن نه اینجوری نبنده و قدوسیت تسمه پایین تره و نباید اینجوری ببندیم. بله درست میفهمم، بستگی داره که مرهوراتون کیه و چجوری رفتار کنید. بفرمایید حاکم دانیل. اشکالی داره این تسمه رو دور باتیم نبندیم؟ چه اشکالی داره؟ میگم این نظر هارا بنیشخیاییه، هارا بنیشخیایی میگه خوبه که اینجوری ببنده، حالا یکی اینجوری هم نبنده چه اشکالی داره؟ هیچ اشکالی نداره. خب هم بعضیا میگن بهتره که اینجوری نبنده. آها عکسف، اگه یه عکس دقیق‌تر هم بدید. آها عکس واضحه، بله ببینید تو عکس قشنگ توضیح داده. عکس سمت راست رو ببینید، خب سمت راست اولیه، بعد مرحله دومش عکس وسطی است، سمت چپ مرحله سومه. ببینید این رسوا این تسمه را دور باتیم اینجوری میپیچن که این یود اتصال پیدا میکنه دقیقا به باتیم. خدا ربا، مرسی آقام دانیل عزیز و آقام انیشای عزیز که گذاشتن تو گروه کلک آقا. بله به به، بفرمایید هاخام علیشا. ببخشید اون قصی سایه میشه همون مکعب برآمده یه دیگه، درسته؟ چی معنیات قصی سا؟ بله قصی سا همون مکعب برآمده یه روی خود، یعنی یه جورایی بشه گفت روت توراست. همون تو عکس میگن قصی سا، همون را که توش پاراشا قرار میگیره، درسته؟ بعید، بله خونه، این خونه رو سر اون خونه را میگن قسیسا. قسیسا اوکی. خب بریم ادامه. این نظر پس ما را بنیش خرید و همچنین نوشته کف خیم ادامه شماره 18 میشنت فخامی و همینطور نوشته کف خیم و در اولسیون نوشته بیش نوهگین که رسم دارن لیخروخ که بپیشن اتحارسوا اون تسمه را اطراف بعید اون حدق و محکم کنن اون یودا به بعید به یه شن نوهگیم نیخرو و بعضی ها رسم کنن که نمیپیشن، همین که خام دانیل گفتن بعضی ها رسمشون اینجوری میکنن، بعضی ها مگه این کارا نکنن نمیشکالی نداره، هر کسی طبق رسمش، الا بلکه بعضی ها پس نمیپیشن دور خونه، بلکه میاد فورن کرخیم الحیات، یعنی میپیشن در روی دست به ایلو و اینو یشتایم عمل اسمو، چه اینجوری و چه اینجوری همه چیزی دارن برش تکیه بکنن. پس اگه شما تفیلینا جوری میبندید که تسمه دور باتیم میاد، در حتی تسمه دور باتیم نمیاد، همینجور وقتی صف کردید میاد رو ساید میبندید، همه اینا درسته. به عادیف یوتر و بهتر لیخروخ ساویل هبایید بپیچه اطراف خونه و اونا محکمش کنه با پیچش اون قشر هیودا و به اربیم قروز و توضیح میده در نقاط. پس بهتره طبقه را به نشخه اینجوری بریم طبقه این توضیح. و به اربیم قروز و توضیح داده در منابع دعف شلو نیز کرد به شونخان آروخ که با وجود اینکه ذکر نشده در شونخان آروخ
که برای گره بزنیم یود را به تفیلین فقط توسط تسمه از درجه هست بر طبق میقوبالیم یش لیخشور. باید گره بزنیم یود تفیلین را توسط تسمه در زمان گذاشتن تفیلین. همونطور که نوشته هارشش در سفر نهرشالوم و بنیشخریم. پس حالا هارا بنیشخری و هارشش و کفخیم و اورلسیون همه میگن اینجوری ببندیم. به خنایی هم موره هارف همه قوبال و همین جوری فتوا میداده هاراب همه قوبال ربن و افرایم حکوهن که ایشون استاد هاراب کدوری بودن. پوشان مقوباله بابل و بسیاری از مقوبالیم بابل که اینجوری رفتار میکردن. اولام لدت مقوبال ارام سوا، اما بر طبق نظر مقوباله ارام سوا این هپروش توضیح در صحبتهای هارشش نیست که گره بزنیم واقعا با تسمه، بلکه فقط نیت تنظیم کنه اون کواناشو که نوشته اونجا هارشش. پس بعضی ها رو حرف هارشش خوله غمگر نه، منظورش نبوده اینجوری گره بزنیم. اود آوید کمر آوید، اود آوید کمر آوید، این گفتیم اصطلاحه، یعنی هر کسی طبق هر استادی انجام بده انجام داده انجام بده. اود آوید کسی که انجام میدهد کمر مطابق استاد، آوید انجام داده، اود آوید و کسی که انجام میدهد کمر مثل استاد دیگه ای، آوید انجام داده. الا شعادیف، بلکه بهتره که مثل آرا بنیشخری برین. شبه اور دیوه هارشش کیپشوتام، که توضیح صحبتهای هارشش به طور ساده است. بهش نکشور و باید گره بزنیم واقعا بر روی رسوار. نگاه بکن اونجا. خب این نظره کی؟ هارا بنیشخری و مقوبانیم و کفخیم و اولسیو. حالا ببینیم هارا ودیا چی میگن. و جمعه دیگه نگاه بکن در شروط یبی عمر که نوشته دعانون و حگیم. هارا ودیا میگن که ما رسم داریم که نپیچیم رسوها را دور باتیم تفیدین، به خاطر اینکه نشمر نگه داریم اون ریبو و اون مربع بودن تفیدین ولویه یه نشخق و سابیده نشه توسط هیدوق محکم کردن در هر روز و کریخت با پیچش تسمه اطراف اون بعید. یعنی هارا ودیا میگن ما این کارو نمی کنیم. ما رسممون نیست که دور باتیم بپیچیم، به خاطر اینکه دور باتیم بپیچیم عمر مربعی شکل بودن تفیلین را کوتاه میکنه. به سمخیم و تکیه میکنیم بر ربانیم مقوبالیم یوتسه ارام سووا که نوشتن شن ساریخ، که لازم نیست که بپیچیم تسمه را به پوال در عمل، بلکه فقط کوانا کافیه. فقط به خین آنو موریم در صوت و ما اینجوری هم فتوا میدیم. بخمو شکات هم هارف شلمت سیبور، همونطور که نوشته هارف شلمت سیبور شن قشرین، که گره نمیزنن بعید تفیلینا با رسوا در زمان گذاشتنش. به شلو کمین هاگ من هم مثل رسمی که به خور در بابله که رسمی که بپیچن تسمه را اطراف اون باطیم تفیلین. پس آقا هر کسی هر جوری رفتار بکنه یه شدار مشه ایسموخ. چه اینکه شما تسمه تفیلینا دور باطیم بپیچید چه نپیچید یه شدار مشه ایسموخ. طبق مقوبالا و هارابنشقای و کفخایی میگن بپیچید، طبق هاروبادی میگن نپیچید. حالا هر جوری رفتار بکنید چیزی دارید برش تکه بکنید. بله بفرمایید. آخام آخام زاده میله، این طبقه نظریه که داره میگه دورش بپیچیم خب یعنی چی؟ یعنی درجه تیتورا از درجه این باتیما بیشتره؟ نه ببینید، وقتی بپیچیم دیگه اینجا قدوسیت مهم نی، اگه روش بذاریم این بعیاست، وقتی دورش پیچیدیم این بعیا نداره. نمیگیم آقا قدوسیت مثلا بالاخره بهش متصله، متصل باشه، بالاخره به باتی متصل میشه. زمانی که روش نباشه دیگه سخت نگرفتن، گفتن اگه روش نباشه دیگه در مورد قدوسیت و اینا اهمیت نمیدیم. حالا کلن درجه باتی صداتون قطع شد به اینا چی؟ الو بله میگن درجه باتیم بالاتر یا درجه تیتورا؟ یکیه، چه فرقی داره؟ تیتورا و باتیم چه جان؟ نه خب مرسی درست زده باشید خواهش میکنم سلامت باشید. بفرمایید تاخام خمانی. رابنو این چیزی که الان مثلا ما برای تیتورا خوندیم به هر حال فقط تو شرایط خاصی مجاز بود که دورا این تیتورا بخواد بپیچه، به خاطر اینکه اون تفیلین حالا سر جاش وایسته و تکون نخوره این مسائل. این به نیت اینو فکر میکنم از جنبه این مسئول نکردن و گفتن مجازه، اونم به خاطر
گره تفیلینه هست که به با تیم چسبی بده باشه، به خاطر اینه نایمن مجاز کردن، درسته؟ طبق فوتبالیست نمیتونیم بگیم کارک آورد، بله این هم میتونیم بگیم، بله بله. بعدن یه چی دیگه هم که ما یاد گرفتیم، مثلا همین گره که میفرمایید، ما خوندیم که گفت اصل هوا تیم باشه تو جلسه قبلی. حالا بعضی ها درسته ممکنه اون گرهه خیلی منحرف شده به روبه خود اون شخص گذارنده تفیلین، ولی اکثر تفیلین که الان موجوده درسته به با تیم نچسبیده ولی کنارش هست، مثلا اگر بنده نو باشه دیگه اصلا به شانه تکون نمیخواه، درسته با گید نبستنش ولی کنار با تیم میمونه، باز این یعنی افاقی نمیکنه. چرا اگه بمونه کافیه دیگه، اگه بمونه و متصل باشه طبق ظهر هم اوکیه. نه متصل هم نبسته. نه سوال همینجاست، متصل نیست ولی کنار با تیمه. آه کنار با تیمه بهتر متصل، طبق ظهر خوندیم متصل باشه. ولی الان تو عکس آرامدی ها من عکس هم زیاد پیدا نیست، میخواستیم این هم نگاه کنیم و خزیر سی سیتشونه. عکس پیدا نیست، بله چسبیده. آره. چسبیده چسبیده به باطیمان آرامدی ها. حالا اینجا آشان. یعنی با گید چسبوندن، یعنی قشنگ با گید مچش کرد. بله یا با گید یا جوری قشنگ گره را زدن که متصل بشه. بله آها اوکی. یعنی فقط اگر بعض موقع میبینید بنده نوعه، خب موقع میبینید با یه فشاری خودش میچسبه، ولی بعض موقع میبینید نه یه ذره الان فاصله داره با تیمه ولی کنارش هست، منحرف قد نیست. آه میشه سبک بگیریم تا حدی، ولی خب طبق خمرای زهر و اینا بهتره چسبیده باشه. بفرمایید آقا ملیشا مهیلا یکم سریعتر بفرمایید. ببخشید سرمند از اون موقعی که گفت روتی تورا نهید، منظور رو پس رو خود تورا بود، بغلش باشه توری نیست کنار خود تورا. البته اون هم گفتیم لخط خیلا دورش نمیپیچیم مگر در شرایط خاص، اگه میخواد مثلا تکون نخوره یا میخواد زود سرا بذاره، بله میشه ثبوت بگیریم. بله آقا موشه یکم سریع بفرمایید، زنده باشه بگید سریع میناک یارده ها شروع شد بفرمایید. اینکه از این خمار گفتن چی بود؟ دلیل اول آره بعد باشون ازشون بپرسید براتون میگن.